امشب در 24 موج تازه انتقادات جمهوری‌خواهان از سیاست‌های بایدن در قبال جمهوری اسلامی. جان بولتون مشاور امنیت ملی پیشین آمریکا میگه درگیری نظامی با ایران شاید تنها راه حل باشه. افشای 2 عملیات اسرائیل علیه جمهوری اسلامی در خاک ایران از زبان نخست وزیر سابق. نفتالی بنت میگه اسرائیل و آمریکا باید به دنبال ساقط کردن رژیم در ایران باشند. و اجرای حکم اعدام 4 نفر در زندان ارومیه به اتهام خرابکاری و جاسوسی برای اسرائیل. انتقاد شدید نهادهای حقوق بشری از روند رسیدگی شتاب زده به این پرونده ها. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. با گذشت 3 روز از حمله آمریکا به مواضع کتایب حزب الله در عراق، جمهوری خواهان همچنان از سیاست‌های دولت بایدن در قبال ایران انتقاد می‌کنند. جان بولتون مشاور امنیت ملی ترامپ در دیلی تلگراف نوشته تهران تنها در صورتی عواقب تصمیماتش رو میپذیره که اقداماتش با هزینه سنگینی روبرو بشه. به گفته بولتون با توجه به شرایط حال حاضر این امکان وجود داره که غرب چاره‌ای جز حمله به ایران نداشته باشه. او همینطور با انتقاد از موضع بایدن دموکرات‌ها رو متهم کرده که تهدیدهای ایران و متحدانش رو نادیده میگیرن یا بی اهمیت جلوه میدن. پیشتر هم لینزی گرام سناتور ارشد آمریکایی از دولت آمریکا خواست که از خودش ضعف نشون نده. بدون ایران حوثی‌ها وجود ندارند. حوثی‌ها کاملا توسط ایران حمایت میشن. 6 ماه است که دارم این موضوع رو میگم. ایران رو بزنید. اونا میدونای نفتی در فضای باز دارن. سپاه پاسداران مقرهایی داره که میتونید از فضا اونها رو ببینید. اونها رو از روی نقشه محو کنید. بخشی از صحبت سناتور لینزی گرام بود در شبکه فاکس نیوز. آرش علایی خبرنگار ما از کنگره آمریکا به ما پیوسته. آرش، خیلی روشنه که تعداد زیادی از جمهوری خواهان واقعا کلافه هستن از سیاست‌های فعلی دولت بایدن در مقابل جمهوری اسلامی. اول از مقاله آقای جان بولتون شروع کنیم. خب البته بر کسی پوشیدن ایشون یکی از منتقدین سرسخت نظام جمهوری اسلامی هست و بار اول هم نیست که جان بولتون خواهان حمله نظامی به خاک ایران شده است و این خودش شاید بخشی از مشکل باشد فرداد، به خاطر اینکه این چیزی که شما میگویید لینزی گرام، جان بولتون، غیر از اون جنرال کلاک هم امروز در برنامه فاکس نیوز، اینا بخشی از جمهوری خواهان هستند که به اسم نیوکانسرواتیو ها شناخته می شوند و مدت هاست شناخته شدن به خاطر اینکه میخواهند به ایران حمله کنند، حمله نظامی انجام بدن و این باعث شده از بعضی از جمهوری خواهان میانه رو خطشون رو جدا کنند. چرا این حرفا بنده میزنم؟ اون روزی که آقای لینزی گرام روز اولی که اومد گفت بیایید حمله کنید تأسیسات نفتی ایران رو بزنید، اینجا در کنگره توی کنفرانس خبری بود، بنده حقیرم اونجا حضور داشتم. یک خطی از جمهوری خواهان اونجا بودن، همه صحبت کردن، آقای لینزی گرام راجع به این حرف زد و به محض اینکه خبرنگارا شروع کردن از سوال اولم راجع به اینکه آیا واقعا میخواید حمله کنید به ایران، چگونه میخواید حمله کنید، آقای لینزی گرام استیج رو ترک کرد و رفت و تمام جمهوری خواهان دیگر رو تنها گذاشت که روی استیج بیان توضیح بدن ایشون چی گفت. در نهایت هم سناتور جان تیون که نفر دوم حزب است، بعد از اینکه واقعا سناتورها داشتن همدیگر رو نگاه میکردن که کی باید چی بگوید، آقای جان تیون گفت سناتور لینزی گرام درباره اون چیزایی که خودشون باور دارن صحبت کردن، در واقع نظر خودشون رو بیان کردن. این چیزی بود که اعضای ارشد حزب جمهوری خواه اون موقع راجع به صحبت‌های لینزی گرام گفتن. صحبت‌های آقای جان بولتون هم مشخص است، منطق ایشون هم مشخص است، اما از این منطقه‌ای که بخوایم دور بشیم، از این نیوکانسرواتیو هایی که مدت هاست دارن صحبت میکنن، فعلا غیر از اون چیزی که ائتلاف بین المللی که دولت بایدن میگوید به وجود آورده که حتی اون ائتلاف هم به جایی نرسیده است. یعنی روز اول هم وقتی اون ائتلاف بین المللی رو آمریکا خواست تشکیل بده در دریای سرخ، با هم صحبت کردیم توی همین برنامه. ایتالیا توش نیست، اسپانیا الان دیگه توش نیست، فرانسه حضور نداره، اینا اسمشون متحدین اصلی آمریکاست و بخشی از سوالات جمهوری خواهان این است که خب متحدین آمریکا کجان در این قائله؟ اگر قرار است که ایالات متحده هم در دریای مدیترانه باشد، هم در دریای سرخ باشد، هم در اقیانوس هند باشد، هم در خلیج فارس، ضمن اینکه بخش بسیار بزرگی از این کشتی ایرانی ها می رود به اروپا، یعنی اصلا آمریکا نه نفتی از اون منطقه آنچنان وارد می کند، اگر اشتباه نکنم آمریکا
کمتر از 5% نفت مصرفش در داخل آمریکا رو وارد میکنه، شاید 0.1% از خاورمیانه تامین بشود و اون تجارت دریای سرخ هم یا به چین مربوط هست بیشترش یا به اروپا. در طول 1-2 روز گذشته ما در مطبوعات آمریکایی دیدیم حتی سوالاتی مثل این که چرا چین نباید بیاد تامین بکنه امنیت دریایی رو، اونها که این همه صادرات و واردات دارن. آلمان کجاست؟ اون ماشین های گران قیمتی که صادر میکنند به چین که اکثرشون دریای سرخ رد میشود، اونها کجان؟ و این بدون استراتژی بودن دولت بایدن در قبال ایران، اینا الان یواش یواش داره نشون میده خودش رو، به خاطری که هم آمریکایی ها سردرگم هستن هم اروپایی ها مشخصا سردرگم هستن و وارد این ائتلاف هم نمیشن. نه وارد ائتلاف دریای سرخ شدن، نه در زمان ترامپ یادمون هست که پشت دولت امریکا ایستادن برای اینکه بخواد مکانیسم معاشه را فعال کند. بنابراین فعلا به نظر میاد این داستان تموم نشده است و قصه سر دراز دارد. ممنونم از تو. آرش علی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا. در واکنش به گفته‌های لینزی گرام درباره ایران، ویوک راماسوامی، نامزد جمهوری‌خواه انتخابات ریاست جمهوری، صحبت‌های آقای گرام رو مشمئز کننده خونده و گفته این گونه حرف‌ها ماهیت برخی از سیاستمداران جمهوری‌خواه رو نشون میده. آقای راماسوامی گفته ایالات متحده همیشه جنگ و کشتار غیرنظامیان رو به عنوان راه حل آخر انتخاب کرده، اما حالا نیکی هیلی و گرام به دنبال حذف ایران از روی نقشه هستند. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن و فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن دی سی با ما هستن. خانم پزشک، به نظر میاد که یک تبدیل به یکی از به قول آمریکایی‌ها تاکینگ پوینت های جمهوری خواهان داره میشه موضعی که دولت آمریکا در مقابل جمهوری اسلامی پیش میگیره. خیلی جدید نیست. من فکر می‌کنم چند سالی هست که خیلی سال هست البته که ایران عملاً به تاکینگ پوینت موضوع صحبت سیاستمداران آمریکایی شده و یکی از معضلاتی که اصلا ایران باهاش درگیره و نمیتونه مشکلاتش رو با آمریکا حل بکنه همین گره خوردن وضعیت سیاست خارجی ایران به سیاست داخلی آمریکا است. در دوران آقای اوباما و همینطور آقای ترامپ به طور خاص اصلا همین گره خوردن خیلی از یکی از عمده‌ترین مشکلات بود. ولی من واقعا فکر می‌کنم شاید توی سالهای گذشته علیرغم اینکه ما الان در یک دولت دموکرات هستیم شاید هیچ وقت به این اندازه به یک درگیری نظامی نزدیکتر نبودیم و ریسک از کنترل خارج شدن شرایط روی زمین فکر می‌کنم خیلی بالاست. یعنی دست کم گرفتن خطر اینکه آقای بایدن واقعا ممکنه حرکت نظامی بکنه، حالا محدود یا به هر طریقی، رو نباید خیلی دست کم گرفت به دلیل وضعیت جنگ اسرائیل و حماس در غزه. من فکر میکنم که این شاید مهمترین موضوعی که در آستانه انتخابات و همین گره خوردن به سیاست داخلی و در شرایطی که آقای بایدن به هر حال تو تمام نظرسنجی ها از آقای ترامپ عقب تر هستش، با تمام حالا پیچیدگی هایی که فعلا به نظر میاد انتخابات داخلی حزب جمهوری خواه ممکنه باهاش گره بخوره، هنوز آقای ترامپ نفر اول هست در نظرسنجی ها. یکی از گزینه‌های روی میز برای آقای بایدن حمله نظامی هست و اینکه بتونه یه مقدار خودش رو تثبیت بکنه در وضعیت انتخابات. به خاطر همین من فکر می‌کنم اتفاقاً جدید نیست و شاید یک موضوع بسیار جدی و خطرناک باشه که ایران خیلی جدی باید بهش فکر بکنه. آقای ندیمی، می‌دونیم که جان بولتون یکی از بالاخره چهره‌های جمهوری خواه هستش که بیشتر موافق اقدامات نظامی است. شاید یکی از دلایلی هم که اتفاقاً در دولت خود آقای ترامپ به مشکل خورد با رئیس جمهوری سابق همین روی کرده به گفته آقای ترامپ جنگ طلبانه او هست. ولی خیلی اوقات میگن که نبین کی داره حرف میزنه، ببین چه داره میگه. این حرفای آقای بولتون که دموکرات‌ها تا اندازه زیادی دارن دست کم میگیرن اقدامات جمهوری اسلامی رو، چقدر به نظرتون از نگاه فنی واقعا درسته؟ خب آقای بولتون معتقدن که حکومت اسلامی به صورت مستقیم در طراحی عملیات تروریستی حماس نقش داشته و همینطور در دیگر اقداماتی که علیه به صورت مستقیم علیه منافع ایالات متحده، پرسنل ایالات متحده و همینطور متحدین این کشور در منطقه داره انجام میگیره و دیگه کافیه این بی تصمیمی و
این طرز رفتاری که دموکرات ها با جمهوری اسلامی دارن که باعث شده که باعث گستاخ‌تر شدن بیشتر جمهوری اسلامی شده. و خب ایشون بله توصیه کردن که بالاخره باید یک اقدام نظامی علیه ایران انجام داد. من کاملا رد می‌کنم که اقدام نظامی علیه ایران باعث بازدارندگی بیشتر جمهوری اسلامی نمیشه. ممکنه این اتفاق بیفته، ولی امکاناتی که در حال حاضر ایالات متحده در منطقه داره صرفاً امکاناتی هست برای دفاع در برابر تهدیداتی که علیه آزادی کشتیرانی در منطقه وجود داره و یک سری تهدیدات محدودتری که خیلی بیشتر از این باید امکانات در منطقه وارد بشه تا بشه یک بازدارندگی و یک تهدید واقعا اصطلاحاً کردیبل و قابل اعتنا برای مقابله با جمهوری اسلامی، حکومت اسلامی به وجود بیاره. وجود یک یا دو ناو هواپیمابر به نظر من کافی نیست. خیلی امکانات بیشتری و تجهیزات و نیروهای بیشتری لازم هست که واقعا جمهوری اسلامی به این فکر بیفته که یک تهدید نظامی بالفعل ممکنه وجود داشته باشه، ولی در حال حاضر من اعتقاد ندارم که این مسئله وجود داشته باشه و به خاطر همین هم هست که جمهوری اسلامی داره سعی میکنه که تا جای ممکن این خط قرمزها رو جلوتر بکشه. همون باعث مسئله که نگرانی آقای بولتون هست که میگه تمامی خط قرمزها رو تهران داره رد میکنه، ولی به نظر میاد که خط قرمزها رو دارن جلوتر میکشن و هر چقدر جلوتر میکشن و آمریکا اقدامی نمیکنه این مسئله ادامه پیدا میکنه. نگرانی خیلی خاصی هم از نظر تهدید نظامی من فکر نمی‌کنم داشته باشه. خانم پزشک، موقعی که قایق‌های تندرو سپاه پاسداران دور و بر ناوهای آمریکایی در تنگه هرمز و خلیج فارس مانور میدادن، خیلی ها میگفتن که این دنبال تنش هستن، خطر رویارویی وجود داره. الان دیگه بعد از چند سال به جای رسیدیم که پایگاه‌های آمریکایی رو عملاً مستقیما حالا گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی هدف قرار میدن. چقدر فکر می‌کنید که با توجه به شرایط منطقه، با توجه به وضعیتی که الان اسرائیل در غزه و شمال این کشور با لبنان داره، احتمال رویارویی الان جدی‌تر از همیشه شده؟ خب خودتون هم اشاره کردین الان واقعا غیر مستقیم این جنگ نیابتی تا حدودی به مستقیم تبدیل شده. یه خبری که همین چند ساعت پیش اومده بود با اینکه ایران رد کرده، ولی گویا که چند نفر از اعضای سپاه پاسداران به تازگی تو منطقه کشته شدن. همه اینها رو که کنار هم می‌ذارین، احتمال اینکه هر کسی برای منافع خودش به حال یا آتش کوچکتری روشن بکنه که اون آتش بزرگتر بشه، خب احتمال رو بالاتر برای یک انبار باروتی شما الان تو منطقه دارین که جاهای مختلف آتش‌های کوچیک هست. فکر می‌کنم چند تا موضوع نگران کننده تر هم اخیراً بهش اضافه شده. مسئله غزه، جنگی که بین حماس و اسرائیل در گرفته، الان وضعیت آقای نتانیاهو جوریه که اگر که جنگ قرار باشه اونجا تمام بشه، آقای نتانیاهو آینده سیاسیش عملاً از دست رفته است. این یک انگیزه خیلی بزرگه برای نتانیاهو که بخواد جنگ رو ادامه بده و شرایط جنگی رو ادامه بده. نفتالی بنت گفته که باید ایران و آمریکا و اسرائیل با هم متحد و مستقیم علیه ایران وارد جنگ بشن. روسیه از این وضعیت بهره خیلی بالایی میبره، به دلیل اینکه الان امروز بزرگترین حمله رو بعد از مدت‌ها داشته موشکی و پهپادی تا کیف و بسیاری از شهرهای اوکراین و هیچ کس کاری نمیتونه بکنه و یه پکیج خیلی کوچیکی آمریکا اخیراً تصویب کرده از عملاً از صحنه اخبار داره خارج میشه. این شرایطی که کنار هم میذارین شاید برای یک سری از این ذی‌نفعان اصلا بد نباشه که یک جنگی در بگیره و سوق بدن. میدونیم تو سالهای گذشته بارها گروه‌های مختلف سعی کردن چه در داخل جمهوری اسلامی دست راستی‌ها و افراطی‌هایی که جنگ به نفعشون هست، چه در خارج از جمهوری اسلامی راستگرایان افراطی آمریکا میخواد باشه، اسرائیل میخواد باشه، روس‌ها ممکنه باشه، ذی‌نفعان در منطقه گاهی اوقات حتی شاید عربستان. اینها رو که کنار هم بگذاریم، شرایط خیلی بازه. ممکنه یک حمله نظامی گسترده نباشه چون آقای بایدن با این وعده اومده که این جنگ‌های بی‌پایان رو تمام بکنه، ولی در این حال من فکر می‌کنم این آتشی که در منطقه هست شاید خطر خیلی جدی رو حداقل برای یک رویارویی نظامی محدود هم که شده شرایط رو داره فراهم میکنه که بالاخره آمریکایی که ادعای رهبری دنیا رو داره و رئیس جمهوری که میخواد دوباره انتخاب بشه و این همه به دید راهبردیش انتقاد وارده، به استحکامش انتقاد وارده، شاید بخواد خودی نشون بده با توجه به اینکه میدونیم آقای بایدن حامی بسیار شدید اسرائیل هم
هست و شاید این یکی از اون دلایل باشه. بنابراین من فکر می‌کنم واقعا خطر بالقوه جدی وجود داره، نه برای یک درگیری گسترده، ولی خب وقتی که یک درگیری شروع میشه هیچ وقت کسی نمیدونه که تهش کجا تموم میشه. آقای ندیمی، این صبر استراتژیک آمریکا چه پیامی رو به جهان به نظرتون مخابره میکنه؟ یعنی تایوانی‌ها، کره جنوبی، مولداوی اگر دارن به واشنگتن نگاه میکنن که این الان در خاورمیانه روی کردش در مقابل ایران چه هست، چقدر میتونن در مورد حفظ امنیت خودشون به واسطه متحد مهمشون ایالات متحده مطمئن باشن؟ خب البته مقداری متفاوت هست در هر کدوم از این نمونه هایی که شما فرمودین. من فکر میکنم تایوان اطمینان داره به حمایت ایالات متحده از این کشور در صورت حمله چین و میبینه که تا چه حد ایالات متحده داره در استراتژی شیوه های عملیاتی، تاکتیک ها، تغییراتی اعمال میکنه تا بتونه دفاع خیلی موثرتری برای تایوان ارائه بده و از درس‌های اوکراین داره می‌آموزه. در مورد کشورهای دیگه خب بله ممکنه اونا نگران‌تر باشن، ولی به هر حال مسئله ایران یک مسئله خیلی طولانی هستش که برمیگرده به زمان انقلاب 57، برمیگرده به گروگانگیری سفارت آمریکا. اگه یادتون باشه اون موقع بود که اولین بار صحبت‌هایی میشد از طرح‌های ایالات متحده برای بمباران جزیره خارک، برای حمله به پایگاه دریایی بندرعباس و از اون زمان گهگاهی همیشه صحبت از برنامه‌ها و تهدیدهای علیه خاک ایران، اهدافی در خاک ایران میشد و ما دیدیم در سال 1988 88 بعد از اینکه آمریکا درگیر شد در خلیج فارس مواردی به سکوهای نفتی ایران حمله شد. ولی الان اگر صحبت از حمله به تأسیسات نفتی ایران میشه، به نظر من یه مقداری ساده کردن صورت مسئله هستش. اگر قراره که درگیری به وجود بیاد حتی در سطح محدود، به نظر من باید این نکته در نظر گرفته بشه که ممکنه این درگیری خیلی سریع به یک درگیری خیلی وسیع‌تر و در سطح منطقه‌ای منتهی بشه و باید این آمادگی وجود داشته باشه. و شاید اگر این آمادگی از ابتدا وجود داشته باشه، جمهوری اسلامی تغییر قابل توجهی در رفتارش به وجود میاد. چون می‌بینیم اصولا در مسائل نظامی یک مسئله بازدارندگی هست و یک مسئله در حقیقت کوئرشن هست، یعنی شما مجبور می‌کنید با رفتار خودتون که طرف مقابل اون کاری که شما میخواین انجام بده و در اینجا برای ایران عقب نشینی هستش از رفتاری که داره انجام میده. یک مسئله دیگه هم اینه که خب جمهوری اسلامی از همون ابتدا یک بازی برد باخت رو داشت در پیش میگرفته، بازی برد باختی که به اسم جنگ حق علیه باطل بوده و از ابتدا کاملا مشخص بوده که هدفش چی بوده. متاسفانه غرب همیشه سعی می‌کرده سرش رو تو برف بکنه و فکر بکنه که میتونه با تغییر دادن قوانین بازی به یک بازی برد این حکومت رو رفتارش رو تغییر بده، ولی به نظر من اینطور نیست و این اتفاق نمیفته و باید یک زمانی بالاخره غرب هم به این نتیجه برسه که با کسی که داره بازی برد باخت میکنه باید به همون شکل بازی. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن و همینطور فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن. تلویزیون دولتی سوریه گفته اسرائیل دیشب چند نقطه رو در دمشق پایتخت این کشور هدف حمله هوایی قرار داده. دیدبان حقوق بشر سوریه هم میگه در این حمله چند سایت پدافند هوایی سوریه هدف قرار گرفته و 2 نیروی ارتش این کشور هم زخمی شدند. همزمان بعضی رسانه‌ها از جمله الحدث و العربیه از کشته شدن 11 نفر از نیروهای سپاه پاسداران در این حملات خبر دادند که هنوز رسما تایید نشده. جزئیات بیشتر از همکارم بابک اسحاقی در تل‌آویو. پس از حمله‌ای که به اسرائیل در سوریه نسبت داده شده، منابع العربیه و الحدث، 2 نشریه عربستان سعودی، از کشته شدن 11 سرکرده سپاه پاسداران در این حمله خبر دادند. البته هنوز هیچ یک از منابع دیگر اروپایی و جای دیگه این خبر را تایید نکردند. در کنار اون رمضان شریف، سخنگوی سپاه پاسداران، هم امروز این خبر را
نادرست خواند و گفت که کاملا بی اساس هستش و او را کاملا تکذیب میکنه. در هر حال منابع العربیه و الحدث میگویند که در حمله اسرائیل بجز 11 نفر از افراد سپاه پاسداران که کشته شدند، چند نفر هم مجروح شدند، در که یکی از اونها را نور رشید فرمانده سپاه پاسداران در شرق سوریه خونده و خاطر نشان کرده که فرماندهان سپاه پاسداران ایران در شرق سوریه در حال پذیرایی از یک هیئت عالی رتبه در فرودگاه دمشق بودند که این حمله انجام گرفته. باید گفت که در این روزنامه ها گفته شده که حمله ای که انجام شده بسیار بزرگتر از حمله ای بوده که چند روز پیش در آن رضی موسوی یکی از فرماندهان ارشد سپاه پاسداران در سوریه کشته شده بود. منابع اطلاعاتی و خود ارتش سوریه هم اعلام کردند که این حمله انجام شده در شامگاه پنجشنبه. هدف یک پایگاه اصلی پدافند هوایی در جنوب سوریه بوده که به گفته ارتش سوریه بسیاری از موشک‌ها رهگیری و نابود شدند. رسانه‌های رسمی سوریه هم گفتند که این حمله اسرائیل از خاک لبنان انجام شده، یعنی جنگنده‌های اسرائیل از خاک لبنان سوریه را مورد هدف قرار دادند. این منبع همچنین تصریح کرده که این حمله تعدادی از نقاط را در اطراف دمشق مورد حمله قرار داده و خسارت مادی فقط به دنبال داشته. دیدبان حقوق بشر سوریه هم که جزئی از مخالفان بشار اسد هست به نوبه خود اعلام کرد که موشک‌های اسرائیلی منطقه فرودگاه بین‌المللی دمشق و همچنین نقطه‌ای در خاک یک گردان پدافند هوایی در حومه جنوبی استان سویدا را هدف قرار دادند. دیدبان حقوق بشر همچنین اشاره کرد که هواپیماهایی که دیروز حمله کردند درست یک روز پس از این بوده که دمشق فرودگاه بین‌المللی خودش را باز کرده بوده. در هر صورت همانطوری که گفتم هنوز هیچ یک از منابع دیگر این خبر را تایید نکردند. بابک اسحاقی، تل‌آویو. نخست وزیر سابق اسرائیل هم مسئولیت 2 عملیات این کشور در خاک ایران در بهمن 1400 و خرداد 1401 رو تایید کرده و در مقاله‌ای برای وال استریت ژورنال خواهان اقدام مستقیم علیه جمهوری اسلامی شده. نفتالی بنت در این مقاله از اسرائیل و آمریکا خواسته به دنبال ساقط کردن رژیم ایران باشند. آقای بنت که از اواسط 2021 تا اواسط 2022 نخست وزیر بود، نوشته اسرائیل در فوریه 2022 یک پایگاه پهپادی جمهوری اسلامی و در اواسط همون سال یک فرمانده سپاه پاسداران رو هدف قرار داده. اشاره آقای بنت ظاهراً به حمله در پادگاه سپاه ماهیدشت در استان کرمانشاه و کشته شدن یک مقام سپاه پاسداران به نام حسن صیادخدایی در تهران. نفتالی بنت صیادخدایی رو فرمانده واحدی معرفی کرده که در مارس 2022 به گفته او تلاش کردند توریستای اسرائیلی رو در ترکیه ترور کنند. میر جاودانفر تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو و مرداد فرهمند تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول با ما هستن. آقای جاودانفر، از این جنبه که بالاخره یک مقام سابق اسرائیل رسما داره تایید میکنه عملیات این چنینی رو، قابل توجه اینطور نیست؟ بله کاملا، و بعضی از ایشون انتقاد کردن در داخل اسرائیل که چرا ایشون داره واضحا این همچین عملیاتایی رو تایید میکنه و میگه که اسرائیل مسئول آن بوده، چون تا الان تمام مسئولین اسرائیلی معمولا وقتی در مورد این مسائل حرف میزدن میگفتن بر اساس گزارش‌های خارجی، در گزارش‌ها در مطبوعات خارجی. بسی بگم که ببینید یکی از دلایلی که وجود داره این هستش که اولا آقای بنت احتمالش وجود داره که بخواد به احتمال بسیار زیاد میخواد ایشون برگرده به سیاست، بخواد برگرده دوباره در انتخابات آینده اسرائیل شرکت بکنه و این اظهارات ایشون به احتمال زیاد مخاطبینشون رای دهندگان در راست هستن که رای دهندگان دیگر در اسرائیل. آقای بنت میخواد با این نوع اظهارات میخواد به اونها بگه که بله ما میخوایم سیاست آقای نتانیاهو اشتباهه، چون آقای نتانیاهو مستقیما به دنبال جمهوری اسلامی ایران در خاک ایران نمیره و سیاست من درست هستش که در زمان آقای بنت فراموش نکنیم که دکترین هشت‌پاه وجود داشت که بر اساس آن هشت‌پاه جمهوری اسلامی ایران سر هشت‌پاه بود و پاهای دیگه این هشت‌پاه متشکل از حماس، حزب الله و گروه‌های نیابتی دیگر ایران بود.
آقای فرهمند، همینطور این زمزمه هایی که باید یک اقدام نظامی جدی بکنیم علیه جمهوری اسلامی داره بیشتر و بیشتر شنیده میشه، چه اینجا در ایالات متحده توسط کسانی مثل آقای بولتون، چه در آن سوی جهان در خاورمیانه توسط افرادی مثل آقای بنت. با توجه به تنش بسیار کم سابقه اگر بی سابقه نگیم که الان در خاورمیانه در جریانه، چقدر فکر میکنید که ممکنه اسرائیل در شرایطی قرار بگیری که واقعا دست به چنین اقدامی بزنه؟ ببینید، به نظر من میرسه چه در اسرائیل و چه در آمریکا بین سیاستگزاران این کشورها دو دیدگاه وجود داره. یک دیدگاه که معتقده که ما اگر که به جمهوری اسلامی حمله بکنیم اینها عقب نشینی میکنند و پاسخ سختی نخواهند داد و خب استناد میتونن بکنن به حملاتی که بیشتر شده. مثلا خب قاسم سلیمانی رو ترور کردن، پاسخ ایران این بود که با هماهنگی قبلی یک در واقع میشه گفت یک حرکت نمایشی انجام داد دیگه. پاسخی که بود پاسخ نمایشی بود، پاسخی نبود در فور کشته شدن مهمترین فرمانده نظامی کشور. یا نمونه های دیگه اینکه همواره جمهوری اسلامی تهدید کرده که اگر حمله‌ای بهش بشه انتقام سختی خواهند گرفت. ما تاکنون در برابر این تعداد زیادی، من نمیدونم تعداد سربازان سپاه که در 10 سال گذشته در سوریه کشته شدن با حملات اسرائیل الان چند تا شده. همین فعلا ما حالا این خبر امروز که 11 تا افسر سپاه صحبت میکنه ما اینو کنار بگذاریم، 3 نفر تایید شده داریم در طول همین 2-3 ماهی که از جنگ غزه میگذره. این همه تعداد هیچ کدوم انتقامشون، ما هیچ حمله رو نمیتونیم بگیم که ایران انجام داده یا اینکه متحدانش انجام دادن در انتقام از اونها. بنابراین این تاییدی است بر حرف اونایی که میگن که ما اگر که بیایم به ضربه سختری هم به ایران بزنیم خطری نداره که ما نگران باشیم که نه از ایران ممکنه که یک پاسخی بگیریم که این اوضاع رو پیچیده‌تر و بغرنج‌تر بکنه. و بخش دیگری هم هستن که معتقدن که خیر، ممکنه که ایران حکومتی داره که رفتارهای سیاستگزارانش قابل پیش بینی نیست و یک زمانی ممکنه که ما این حملات ما وضعیت خطرناکی ایجاد بکنه. مثلا ایران در صدد انتقام گیری نه از خود آمریکا و اسرائیل بلکه از دوستان آمریکا و اسرائیل در منطقه بر بیاد. منطقه حاشیه خلیج فارس بسیار آسیب پذیرند و این اتفاقاتی است که ممکنه بیفته و به خصوص در شرایط فعلی در شرایط فعلی که اسرائیل رابطه دوستانه‌ای با کشورهای عربی حاشیه خلیج فارس داره، نمیتونه اسرائیل اونها رو نادیده بگیره در تصمیم‌هایی که میگیره. مانند شرایط مانند مثلا 10 سال پیش نیست. حالا وضعیت فعلی هم ما شاهد بودیم تا اینجا که ایران و متحدانش روی این حساب کردن که به هیچ قیمتی آمریکایی‌ها و اسرائیلیان نمیخوان که جنگ فراگیر بشه و در نتیجه گفتن حالا که اینطور هست ما هم میتونیم در یک حاشیه‌ای به شکل کنترل شده‌ای به اسرائیل و آمریکا ضربه وارد کنیم و امیدوار باشیم که ادامه این ضربات باعث بشه که آمریکا به اسرائیل فشار بیاره، اسرائیل در غزه آتش‌بس انجام بده. اما این میتونه نتیجه دیگری هم بده. ممکنه که اسرائیل و آمریکا دقیقاً از همین نقطه بیان و در واقع ایران رو و متحدانش رو زیر ضربه بگیرن و با یک پاسخ کوبنده‌ای پایان بدن به این نوع در واقع این روندی که این تاکتیکی که ایران و متحدانش داشتند تا کنون در منطقه پی می‌گرفتند. ممنونم از هر دوی شما، آقای میر جاودانفر تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل آویو و مهرداد فرهمند تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول. خبرگزاری میزان متعلق به قوه قضاییه اعدام 4 نفر رو به جرم اقدام علیه امنیت ملی و جاسوسی در زندان ارومیه تایید کرده. اسامی اعدام شدگان وفا هناره، آرام عمری بردیانی، رحمان پرهازو و نسیم نمازی عنوان شده. پیشتر نهادهای حقوق بشری نسبت به احتمال اعدام 5 نفر از جمله منصور رسولی مأمور سپاه پاسداران که فیلم بازجویی او توسط موساد در داخل ایران منتشر شده بود هشدار داده بودند. قوه قضاییه اتهام این افراد رو خرابکاری و جاسوسی برای اسرائیل عنوان کرده و گفته بازداشت شدگان این پرونده 10 نفر هستند. از سرنوشت و اسامی بقیه افراد بازداشت شده هنوز اطلاعاتی منتشر نشده. نهادهای حقوق بشری در روزهای گذشته روند رسیدگی به این اتهامات رو کاملا شتاب زده و پرنقص خونده بودند. محمد اولیای فرد وکیل دادگستری و عضو اتحادیه بین‌المللی وکلا اینجا با ما. آقای اولیای فرد، حالا بعضی از این چهره‌ها به نظر میاد چهره‌ای بودن که اتفاقا در خود دستگاه جمهوری اسلامی داشتن کار می‌کردن، ولی همچنان انتقادات زیادی است بر روند دادرسی و حکم سریعی که برای اونها صادر شده. بله همینطوره.
در واقع هیچ گونه اطلاعاتی از نحوه رسیدگی به پرونده این متهمان در واقع وجود نداره. در سکوت خبری کامل اینها محاکمه شدن و از همه مهمتر اینجور که اطلاع حاصل شده اعدام اینها، حالا جدا از اینکه حالا اتهامش رو بحث میکنیم، خلاف قانون بوده، چون وکلا اینا اعاده دادرسی داده بودن و در زمانی هم که طبق قانون به صرف تقاضای اعاده دادرسی حکم اعدام باید متوقف بشه، در حالی که وکلا اینا تقاضای اعاده دادرسی داده بودن و باید نتیجه اعاده دادرسی می آمده، منتظر نتیجه نشدن و اینها رو اعدام کردن. توجیه قوه قضاییه معمولا تو شرایط اینطوری چه هست؟ وقتی با روال عادی خودشون هم نقض میکنن یک پروتکلی رو چه میگن؟ ببینید بحث بر سر این هستش که بستگی داره اون کیس در واقع چه کیسی باشه که چه توجیه بخوان براش ارائه بکنن. در این مورد به خاطر اینکه عنوان میکنن که اینا خرابکار بودن، جاسوس بودن، بنابراین خیلی روی بحث دادرسی تاکید نمیکنن که اینا وکیل داشتن، اینجوری محاکمه شدن، فلان شبه محاکمه شدن، وضعیت تجدید نظرشون چی بوده. تصور میکنن همین که بگن خرابکار بودن، جاسوس بودن، در واقع برای مردم قانع کننده است. در واقع این نمیتونیم بگیم یک عملیات موفق اطلاعاتی بوده و چند جاسوس مثلا حرفه‌ای دستگیر شدن، بلکه به نظر میرسه این یه پروژه امنیتی تبلیغاتی بوده که مرتبط میتونه باشه به کشته شدن سیدرضی در واقع موسوی در سوریه. و پروژه هم از اردیبهشت 1401 در واقع اینجوری شروع شد که وقتی که گزارش اومد که موساد فردی رو به نام در واقع منصور رسولی در ایران بازجویی کرده و منصور رسولی که گفته میشد که همکاری میکرده با سپاه قدس، اعتراف کرده که سپاه قرار بوده 2 ترور در اروپا انجام بده. و بعد این پروژه رقم میخوره و بعد از اردیبهشت 1401 در آبان وزارت اطلاعات و قوه قضاییه یک بیانیه میدن که تعدادی اراذل و اوباش مرتبط با موساد رو دستگیر کردن. هیچ خبری دیگه منتشر نمیشه تا 2 روز پیش پس از این که در واقع سیدرضی موسوی در سوریه کشته میشه، طی ویدیویی که نشون میدن اعترافات اجباری 4 نفر، البته گفته میشه متهم ردیف پنجم خود همین در واقع آقای رسولی هستش، ولی اسمی ازش برده نشده. حالا جزء عجایب این پرونده شاید همینه که اتفاقا از بین این 5 نفر، حالا حرف 10 نفر، ولی این 5 نفری که اسمشون آمده 4 نفر رو اعدام کردن، ولی خود آقای رسولی حکمش اجرا نشده. بله، اون صداقت ملاحظات امنیتی بوده. اما موضوعی هستش که چرا ما میگیم این عملیات درست و دقیق و حساب شده اطلاعاتی نبوده، بلکه پروژه امنیتی و تبلیغاتی بوده؟ به چند دلیل. یکی این که خیلی مسلم هستش که کسی کوچکترین اطلاعی داشته باشه میدونه که جاسوسای حرفه‌ای به صورت فله‌ای دستگیر نمیشن. خب حتی جاسوسای پوششی هم فله‌ای دستگیر نمیشن. جاسوسای پوششی مثلا اونایی که بعد بسوزن 1 نفر مثلا حالا دستگیر بشه، حتی اکثر 2 نفر. ولی جاسوس حرفه‌ای در یک تیم بخوان مثلا، خب مشخصه که بحث اصلا بحث جاسوسی نیست. دوم، اون ویدیو اعترافاتی که گذاشتن خودش بیانگر کامل قضیه است. جایی که در واقع یکم متهمان فایلش در اومده که به بازجوش به نام آرام عمری به بازجوش میگه عکس موساد عمری است یا عمریه؟ فکر می‌کنم عمریه. میگه که به بازجوش میگه عکس موساد رو به من نشون میدی من بتونم بشناسمش. بازجو میخندن. یعنی اینها کوچکترین دسترسی به اطلاعات طبقه بندی شده نذاشتن که مصداق جاسوسیه، کوچکترین آموزش های اطلاعاتی ندیده بودن و اصلا نمی‌دونستن دارن چیکار میکنن. مثلا گفتن که ما ماموریت داشتیم بریم که تهران یکو اذیت کنیم، مصداق جاسوسی نیست. یا اینکه مثلا ماشین آتش زده بشه، یا اینکه مثلا کد ملی یه نفر از ثبت احوال، این دیگه اصلا برای موساد کاری داره که بخواد کد ملی یکی رو در بیاره. توجه کردین؟ بنابراین این سطح به قول شما شاید از واقعا از استیصال باشه به خاطر این بازی اطلاعاتی که چندین بار از اسرائیل خوردن و در مواردی مثل همین پرونده داستان آقای رضی موسوی نیروشون از دست دادن. نه اینطور نیست؟ دقیقاً همینطوره. یعنی این پروژه امنیتی تبلیغاتی به خاطر اعاده حیثیت نیروهای امنیتی هستش، به خاطر اونکه در چندین نوبت از سرویس‌های جاسوسی موساد اینها شکست خوردن، رو دست خوردن، تحقیر شدن. بنابراین سعی کردن که با این پروژه امنیتی که دستشون اومده، یعنی با یه
چند نشون بزنن، هم بگن که انتقام مرگ رضی موسوی رو گرفتیم، هم نزد خود داخلیاشون، هواداراشون، حتی برای رهبر جمهوری اسلامی دلگرمی ایجاد بکنن که نیروهای امنیتی هوشیارن، حواسشون هستش و دارن کارشون رو انجام میدن. به مردم اعلام بکنن که ببینید ما چقدر دقیق هستیم، اینقدر جاسوس گرفتیم. بنابراین کاملا قضیه امنیتی هستش، تبلیغاتی هستش برای اعاده حیثیت نیروهای امنیتی به خاطر این گذشته بسیار توسط سرویس‌های جاسوسی، سرویس‌های اطلاعاتی موساد تحقیر شد و حالا زمان این بود که با یه تیر چند نشون بزنه. البته خب من گفتم که خیلی ساده استش که مشخص بشه که اینها اصلا مصداق جاسوسی نداشتن، نمیتونستن، کم سواد بودن و اصلا نمیتونستن چیکار دارن میکنن. بس مهمتر از این قضیه این هستش که هر اتهامی که اینها داشته باشن، انصاف این بود که اینا عادلانه محاکمه بشن. اینا در سکوت خبری، نه مشخص شده دادگاهشون چی بوده، نه مشخص شده وکیل داشتن نداشتن که طبیعتا وکیل تعیینی نداشتن و فایل اومده بیرون از در واقع این وفا هناره که گفته ما با شکنجه همین اطلاعات کم و غلط و اینها رو هم اعتراف کردیم. گفته با شکنجه بوده، فایلش اومده بیرون و در نهایت اینکه در مرحله اعاده دادرسی بودن که باید صبر میکنن، یعنی حتی اون ویترین حداقل‌های قوانین هم اینا رعایت نکردن بتونن زود کار انجام بدن که بخوره دقیقاً بعد از کشته شدن رضی موسوی بخوره به این مقطع سریع سرتم قضیه رو برمی‌دارن که بگن انتقام گرفتیم، هوشیاریم، اعاده حیثیت بکنن و برای خودشون اعتبار مجددی ایجاد بکنن. ممنونم از شما محمد اولیای فرد، وکیل دادگستری و عضو اتحادیه بین‌المللی وکلا. کیف میگه شاهد بزرگترین بمباران روسیه از شروع جنگ بوده و در این حملات 122 موشک و 10 پهپاد به اهدافی در اوکراین اصابت کردند. به گفته اوکراین در این حملات دست کم 20 غیر نظامی کشته شدند. این حملات موشکی که از شب پنجشنبه شروع شده دست کم 6 شهر اوکراین از جمله کیف و مناطقی رو در غرب، شمال و جنوب اوکراین هدف قرار داده. به گفته وزارت دفاع روسیه ارتش این کشور به تأسیسات نظامی و انبارهای مهمات اوکراین حمله کرده. رئیس ستاد کل ارتش لهستان هم گفته یک راکت روسی حریم هوایی لهستان رو نقص کرده. یه موشک روسیه حریم هوایی لهستان رو نقص کرد. رادارهای ما اونو تا زمانی که حریم هوایی لهستان رو ترک کرد ردیابی کردن. این اقدام توسط سیستم‌های رادار ناتو هم تایید شد. این موشک در واقع وارد آسمان لهستان شد، اما به خاطر مدت زمان کوتاهی که این موشک در حریم هوایی لهستان بود، منهدم کردنش غیر ممکن بود. امیر چاهکی، تحلیلگر مسائل روسیه از برلین با ماست. آقای چاهکی، چه هست برداشت شما؟ چه رویکردی رو می‌بینید در مسکو در مقابل جنگ؟ تصور این بود که شاید به سمت آرامش بره ولی به نظر نمیاد اینطور باشه. جناب فرزاد، از زمانی که توقف نسبی ایجاد شد در حملات روزانه شبانه روسیه این توهم وجود داشت که تغییراتی رخ داده. جالبه که بگم تقارن داشت با آغاز حمله حماس به اسرائیل حدود 6 هفته حملات هوایی روسیه هم متوقف شده بود. حالا این تطابق به هر دلیلی بوده. آنچه که روشنه، روسیه قصد داشت که با آماده سازی راکت‌ها و موشک‌های بیشتر حملات منسجم‌تری انجام بده و تردیدی نبود که در فصل زمستان ادامه میده این حملات رو در شرایطی که در آمریکا هم می‌بینیم مشکلاتی مربوط به تایید پکیج حمایتی اوکراین و اسرائیل. در این حال این حمله ویژگیش این بود که از تمام جهات حمله کرد. یعنی مثلا حمله به کیف از چند جهت بوده. یک حمله بسیار سازمان یافته بوده. آقای فرزاد، 158 هدف هوایی، 158 هدف بر فراز اوکراین ردیابی شده که از این تعداد 90 موشک‌های مختلف بوده. یعنی تمام موشک‌های بالستیکی روسیه با کلک‌های غیر اتمی تا خنجر که پیشرفته‌ترین موشک الان ماور صوت جهان حساب میشه شرکت داشته. متاسفانه حتی اوکراین میگه شاهد، نمیگه پهپاد، شاهدها بودن، حدود 30 شاهد و بقیه پرنده‌های هوایی که حمله شده. چرا فکر می‌کنی یهو اینطور با یورش شدید حمله کردن؟ من فکر می‌کنم که در حقیقت هرچی بیشتر
انشقاق در اروپا بیشتر میشه. هر چقدر که مثلا نخست وزیر اسلواکی جمله گفت، یادتون میاد، گفت که همه سلاح‌های جهان هم بدید به اوکراین پیروز نمیشه. موضعی که اوربان مجارستان میگیره همزمان با اون چیزی که ترامپ تو آمریکا میگه، پوتین با حملات نشون میده که ناامید کنه از تز پیروزی بر روسیه. ضمن توجه کنید دقیقاً روسیه، پوتین نشون میده که نه تغییر یافته اهدافش، نه خودش رو مغلوب احتمالی میدونه و فشار میاره برای اینکه به زلنسکی فشار بیارن برای توقف جنگ، آغاز مذاکرات. من معتقدم که اتفاقا پوتین آماده مذاکرات در همین لحظه، با این فرض که متوقف شه حملات، در عین حال 17% خاک اوکراین دست روسیه باشه. و سیگنال‌های مختلفی هم داده. تو اون 4 ساعت مصاحبه‌ای که داشت به خطاب مکرون گفت که آماده گفتگو بوده، مکرون بهش پاسخ داد. دقیقاً این سیاست نظامی، سیاست خارجی. در کنارش هم توجه کنید که در حوزه‌های دیگه که به نظر مرتبطه، در تو با مسئله ایران، در طوری که لاوروف چی میگه، غزه رو میاد با اوکراین مقایسه میکنه. دقیقاً یک مجموعه اهدافیه که بیشترین فشار رو هم به افکار عمومی بیاره، هم به مردم روسیه، مردم اوکراین بیاره و به دولتمردان اروپایی. ضمن توجه کنید این یک گپ بزرگه. یک موشک روسی وارد فضای ناتو میشه، 40 کیلومتر در فضا نمیتونن شلیک کنن. به نظر من میاد که پوتین به دستور اون اتفاقی یک تصادف نبوده. اینکه نتونستن موشکی رو که وارد آسمان شده شلیک کنن و معدوم کنن، یک نقطه ضعف ناتو هم تلقی میشه. ممنونم از شما. امیر چاهکی، تحلیلگر مسائل روسیه از برلین. وزارت خارجه آمریکا با فروش محموله از موشک‌های استینگر به ارزش 780 میلیون دلار و همینطور هزینه با تجهیزات نگهداری هواپیماهای C-17 به ارزش 150 میلیون دلار به ناتو موافقت کرده. آژانس همکاری‌های دفاعی آمریکا در بیانیه‌ای شرکت لاکهید مارتین رو به عنوان پیمانکار فروش موشک‌های استینگر و شرکت بوئینگ رو به عنوان پیمانکار فروش تجهیزات هواپیماهای C-17 معرفی کرده. آژانس همکاری‌های دفاعی آمریکا هدف از فروش موشک‌های استینگر و تجهیزات C-17 رو تقویت توان دفاع هوایی ناتو در 3 کشور عنوان کرده. حسین آریان، تحلیلگر امور نظامی راهبردی از نیوکاسل با ماست. آقای آریان، همین الان که داریم حرف میزنیم میبینیم کشوری مثل لهستان در ناتو حالا خواسته یا ناخواسته مورد تهدید موشکی روسیه قرار میگیره. چقدر فکر میکنید که تجهیزات این چنینی که از سمت آمریکا به ناتو به خصوص متحدان اروپاییش داده میشه کمک میکنه برای مقابله با تهدیدهای به خصوص روسیه؟ خب استینگر، قبل از اینکه به این سوال پاسخ بدم باید بدونیم که استینگر در اول جنگ اوکراین بسیار مورد نیاز بود. یعنی وقتی ما به این روند سلاحایی رو که در جنگ اوکراین استفاده شده، در مرحله اول استینگر بوده که یک مرتبه نیاز برای این موشک بسیار زیاد شده بود. یک سامانه دوشبرتاب ضد هوایی است که در ابتدای جنگ بسیار مؤثر بوده. آمریکا در اون موقع، یعنی در حدود ماه می 2022، 1/4 از موشک‌های استینگر خودشو که تقریبا قدیمی بوده داد به اوکراین. کشورهای دیگری هم مثل آلمان اینها کمک کردن، 500 موشک دادن. هلند، دانمارک، ایتالیا و همینطور کشورهایی مثل لیتوانی، اینها همه جزء ناتو و این موشک‌ها رو در اختیار اوکراین گذاشتن. حالا با این پکیجی که به حساب داره آمریکا تعیین کرده و میخواد این موشک‌ها رو بفروشه، در واقع اینها تجدید آماد هست برای بویژه 3 کشور که داره بهشون میده. یکی ایتالیاست و آلمان هست که اینا بتونن واقعا اون حساب تسلیحات خودشون و تسلیحات کافی داشته باشن. ورق برگردان نیست، ولی جزء تسلیحاتی است که در سطح ناتو باید این کشورها داشته باشن. این کمک‌ها رو من در این راستا میبینم. هواپیماهای C-17 چقدر اونا نقش کاربردی دارن؟ اونها هم نقش‌های مهمی رو میتونن ایفا بکنند برای همه این کشورها
برای اینکه ناتو واقعا کلی از تسلیحاتش رو داده. حالا یه نمونهش بگیم، همین مثلا موشک استینگر وقتی که زیاد شده بود و تقاضا بالا رفته بود، یه گزارشی میخوندم که به کمپانی ریفین نیروی زمینی آمریکا گفته بود که ما 1700 تا از این موشک‌های استینگر می‌خوایم برای اینکه یه مقداری از اینا رو می‌خواستن بدن به اوکراین. کمپانی ریفین اصلا تواناییش نداشت و پنتاگون گفته بود که 30 ماه این طول میکشه. ما باید یه تعدادی از افرادمون که بازنشسته شدند از 70 سال هم گذشته بیاریم، پرسنل جوان رو تربیت بکنن که بتونیم سطح تولید رو بالا ببریم. به همین جهت هست که الان دیگه از اون مرحله گذشته، ولی بیشتر اینها به باور من برای تجدید آماده. استینگر باید دارم روش فوکس میکنم، بد نیست واقعا، طرف این که این موشک رو حتی از زمان جنگ واقعا افغانستان، یعنی در چارچوب اون عملیات سایکلون که آمریکا کمک میکرد به حساب مجاهدین، این موشک‌ها رو به اونا داده بود. خیلی جالبه که بدونیم که وقتی که تمام این کارها تموم شد و قوای شوروی افغانستان رو ترک کردن، CIA افتاده بود دنبال مجاهدین، گفته بود این موشک‌های استینگر که مصرف نکردین من از شما میخرم. $30,000 برای هر کدومشون پول داد، حدود 70 فروند اینا رو از مجاهدین پس گرفت که از طریق مجاهدین دست تروریستا نیفته. یک موشک خیلی جالبی هست، کارایی زیاد داره. نکته دیگری که بخوام بهش اضافه بکنم در همین ارتباط اینی که ایران از این نوع موشک‌ها داره. موشک میثاق 3 هست که نوع پیشرفته میثاق 1 و 2 هست و این رو الگوبرداری کرده از یک موشک QW-18 چین که در ارتش ایران مورد استفاده است. ممنونم از شما. حسین آریان، تحلیلگر امور نظامی راهبردی از نیوکاسل در بریتانیا. حدود 9 روز بعد از تصمیم دادگاه عالی ایالت کلرادو، یک مقام ارشد ایالت مین هم دونالد ترامپ رئیس جمهوری پیشین آمریکا رو با استناد به بخش سوم متمم 14 قانون اساسی ایالات متحده از شرکت در انتخابات ریاست جمهوری 2024 در این ایالت محروم کرده. شینا بلوز، وزیر امور داخلی مین، در حکمش گفته آقای ترامپ به خاطر اعمالش در جریان شورش 6 ژانویه 2021 در کنگره واجد شرایط نامزدی در انتخابات این ایالت نیست. با این حال حکم دادگاه عالی کلرادو و تصمیم وزیر امور داخلی مین درباره آقای ترامپ در انتظار فرجام‌خواهی آقای ترامپ از دیوان عالی آمریکا در حالت تعلیق ستاد انتخاباتی آقای ترامپ خانم بلوز رو به دخالت در انتخابات متهم کرده. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت، با ماست. آقای معماریان، سر همون پرونده کلرادو هم بحث و جدال و جنجال زیاد بود، ولی حالا میگیم بالاخره اون دیوان عالی ایالتی بود. در این مورد که یک عملاً مقام اجرایی ایالتی چنین تصمیمی رو میگیره، چه پیامی میفرسته به هم آمریکا هم جهان؟ باید توجه کنیم که ایالت‌های مختلف قوانین داخلیشون در خصوص انتخابات متفاوت هست. مثلا در میشیگان مسئولین انتخابات نمیتونن چنین تصمیمی رو بگیرن برای اینکه چه کسی روی برگه آرا باشه یا نباشه. بنابراین باید به دادگاه‌ها بره و همینطور که شما دیدین هم در مینوسوتا هم در میشیگان گفتن که مسئولینش که ما نمیتونیم چنین کاری رو انجام بدیم و اسم کسی از کاندیدا رو ببریم مثلا خارج بکنیم. در مین، در ایالت مین، قوانین داخلیشون، قانون اساسیشون متفاوت هست با ایالت‌های دیگه. بنابراین مسئولین مرتبط با انتخابات میتونن چنین تصمیم رو بگیرن و این تصمیم به دادگاه خواهد رفت، به دادگاه عالی این ایالت خواهد رفت. بعد ببینیم که مثل ایالت‌های دیگه چه اتفاقی خواهد افتاد. بنابراین این برمیگرده به اینکه در ایالات متحده هر ایالتی برای خودش قانون خودش داره. قوانین انتخابات در ایالات مختلف متفاوت هست. اختیارات مسئولین مرتبط با اجرای انتخابات در هر ایالتی متفاوت هست و به خاطر همین هست شما می‌بینید در کلرادو مثلا کاندیداها باید که، یعنی احزاب باید کاندیداهایی معرفی کنن که صاحب
صلاحیت باشن، یعنی همچین شرایطی رو برای کاندیدا گذاشتن. در مثلا مینسوتا یا در میشیگان برای اینکه یه حزبی کاندید معرفی کنه چنین شرایطی وجود نداره، میتونن هر کسی معرفی بکنن. میخوام بگم که از این جهت برمیگرده به موضوع داخلی بودن این مسئله در ایالات مختلف و البته خب قطعا به دادگاه عالی این ایالت خواهد رفت. واقع بینانه به نظرتون، میدونم پیش بینی کار سختیه، ولی در دیوان عالی سرنوشت هر دو تاشون چه خواهد شد؟ ببینید ما الان در 30 ایالت با این مسئله مواجه هستیم. با استفاده از فصل سوم متمم 14 قانون اساسی آمریکا که شما بارها بهش اشاره کردین، که میگه که کسانی که در دولت فدرال خدمت کردن، قسم خوردن به دفاع از قانون اساسی و اگر اینا در یک قیام علیه دولت به هر حال شرکت بکنن، اینا از گرفتن سمت دولتی محروم میشن. حالا در 30 ایالت کسانی که مخالف حضور آقای ترامپ هستن این رو به دادگاه‌ها بردن، به مقامات اجرایی بردن این ادعا رو و در بیشتر از 15 تاش خب اینا رو رد کردن. 14 تا کیس فعال وجود داره که یکیش حالا به هر حال همین مین بودش و کلرادو که مثلا رأی رو صادر کرده، بعد اورگان هست. وقتی که ما همچین تشتت آرایی در ایالات مختلف داریم، خب طبیعتاً این موضوعی هستش که دیوان عالی یا دادگاه عالی ایالات متحده در موردش تصمیم گیری خواهد کرد که موضوع بسیار حساسی هست، بسیار سیاسی هست و باید دید که دادگاه عالی در این خصوص چه تصمیمی خواهد گرفت. آیا میره به سمت تعریف این که این متمم چی هست و اساسا شامل آقای ترامپ میشه، یا اینکه مثلا ممکنه ایراد رویه‌ای بگیره و یه رأی صادر بکنه. اون رأی دیوان عالی، اون دادگاه عالی ایالات متحده بسیار مهم هست. اون رأی برای همه لازم اجرا خواهد بود. بنابراین دیگه یک ایالت نمیتونه بگه باشه اسم یک نفر روی برگه رأی روی یک ایالت بگه که مثلا نمیتونه باشه. بنابراین الان دیگه همه چشما به سمت دادگاه عالی ایالات متحده است و تصمیم گیری که میکنن. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت. این را هم اشاره بکنم که در بخش دوم برنامه 24 امشب مفصل به این موضوع میپردازیم. فرانسواز بتنکور میر، مالک برند لوازم آرایشی لوریال، به عنوان اولین زن وارد باشگاه 100 میلیاردی های جهان شده. شرکت لوازم آرایشی و بهداشتی لوریال توسط یوژن شولر، پدر بزرگ خانم بتنکور، 114 سال پیش در پاریس تأسیس شد. فرانسواز بتنکور میر بعد از مرگ مادرش لیلیان بتنکور در سال 2017 با به ارث بردن این برند معاون در هیئت مدیره این شرکت شد. بر اساس شاخص میلیاردرهای بلومبرگ، ثروت او با گذشتن از 100 میلیارد دلار در رتبه 12 فهرست ثروتمندترین های جهان قرار گرفته. همکارم راضیه دانش اینجا در استودیو با ماست. طبیعتاً وارد کلاب 100 میلیاردی ها شدن برای هیچ کسی آسان نیست. او نخستین زنی است اگر اشتباه نکنم که وارد این کلاب میشه. چه میدونیم در مورد او، در مورد فعالیتاش، در مورد این شرکت؟ آره واقعا سخت بوده، حتما براش سخت بوده. اصلا من تصور نمی کنم که امپراتوری زیبایی فرانسه به این زودی ها افول بکنه، مخصوصا با مدیریت خانم فرانسواز که 2 سال پیش ثروتش 70 میلیون دلار بود و تونسته ثروت رو به 100 میلیارد دلار برسونه. وارد اون کلوب معروف مردانه شده و وارد 70 میلیون بوده شده 100 میلیارد یا 70 میلیارد بوده شده 100 میلیارد؟ میلیارد بوده، 70 میلیارد بوده. آره دیگه جهش خیلی بزرگی بود. نه همون 70 میلیارد بوده، الان شده 100 میلیارد شده و اصلا تمام تمرکز این خانم واقعا در سالهایی که توی این شرکت کار میکنه روی همین لورئاله. گفته اصلا زندگی من لورئاله و من تمام تمرکزم رو روی این گذاشتم، با وجود اینکه تحصیلات عالی دانشگاهی نداشته اما تمام وقت کار کرده روی این برند و میگه 2 تمرکز خیلی عمده ما داشتیم به خاطر اینکه فروشمون رو بالا ببریم و خودمون رو به عنوان شرکتی در سطح جهان نگه داریم که 1 میلیارد مصرف کننده داریم در تمام جهان و این عدد خیلی پایینی نیست. یکی این که گفته ما تماما سعی میکنیم که محصولات جدید رو به فروش برسونیم، محصولات جدید رو عرضه بکنیم، تولید بکنیم و به فروش برسونیم. و قسمت دیگه خرید برندهای معروف و خرید برندهای جدیده و اونها رو زیر مجموعه خودمون قرار بدیم. درباره قسمت اول این که محصولات جدید رو چطور داره لورئال تولید میکنه و به فروش میرسونه، واقعا
واقعا خیلی جالبه، چون همونطور که میدونم تو واقعا خودت هم علاقه‌مند به صنعت تکنولوژی و فناوری هستی. فکر کنم بگی به مد و آرایش و اینا علاقه‌مند هستی. گفتم شاید اون باشه. و لورال داره واقعا استفاده میکنه از هوش مصنوعی در تولید محصولات خودش و در ویدیوهای کمپین تبلیغاتی که داره هیچ برند دیگه‌ای نمیتونه لورال رو شکست بده. یک قسمتی از تحقیقات خیلی گسترده و وسیعی داره، مراکز تحقیقاتی داره اصلا در آسیا، اروپا، آمریکا. بیشتر از 400 اختراع ثبت شده فقط تو همین آمریکا داره و با کمک این هوش مصنوعی و با کمک نانو تکنولوژی محصولات جدیدی رو هر روز داره به بازار عرضه میکنه و در کنار اون هم که خیلی برندهای مشهور دیگه‌ای رو یا داره باشون به عنوان همکار کار میکنه یا اینکه اونها رو خریده یا اینکه اصلا خودش یک برندهای جدیدی رو وارد بازار کرده و عدد 1 میلیارد مصرف کننده در تمام جهان عدد کمی نیست. حالا گرچه لورال واقعا خیلی برند خیلی لوکس و خیلی ممکنه لاکچری نباشه، اما واقعا مشهوره، واقعا محبوبه با توجه به اون قیمت مناسبی که داره و اینکه خیلی راحت در دسترسه. در تمام کشورهای جهان تو یک اسمی از لورال رو حتما از همه خانم‌ها و آقایان میشنویم. برای شما شاید لاکچری نباشه، برای ما که با از این شامپوهای تخم مرغ بزرگ شدیم لورال هم لاکچریه. ممنونم از تو راضیه دانش، همکارم اینجا در استودیو با ما، و ممنونم از شما که ما رو در این برنامه 24 همراهی کردید.